شهرزاد امروز زود اومدی؟ شهرزاد ببینم حالت خوبه؟ چرا انقدر رنگت پریده؟ یه هفته پیش پول آوردم و داخل کمد گذاشتم، ولی الان میبینم 200,000 تاش کمه. تو راست گفته بودی، تو خونه پول نگه داشتن امن نیست. همونم شد، 200,000 تا گم شد. من چقدر بهت گفتم پول زیاد تو خونه نذار. تو خونه خدمتکارا هستن شهرزاد. اصلا نمیفهمم اینا خدمتکارای قدیمی هن، چطور میشه شک کرد بهشون؟ قبلا از این اتفاقا نمیافتاد. منظورت از این حرف چی بود؟ چرا واضح نمیگی شک داری من پولا رو دزدیده باشم؟ چت شده هنا؟ منظور من اصلا این نبود. پس منظورت چی بود؟ تو چرا انقدر ناراحت شدی؟ چون تو به هم شک میکنی شهرزاد. من شک نمی کنم، فقط میپرسم. بی خیال، فقط 200,000 تا بود. شاید خودم خرج کردم. راحت باش. واسه شما رقم کمیه، ولی واسه من خیلی بزرگه و محض رضای خدا دیگه بهم این احساسو نده که من از یه خانواده فقیرم و قابل اعتماد نیستم. مشکلت چیه هنا؟ چرا حرفو یه جای دیگه میبری؟ اگه تو خونه چیزی گم بشه من از هر کسی میتونم بپرسم، و اگه از اتاق گم بشه که من از تو میپرسم، مگه نه؟ شهرزاد ازم 1000 بار بپرس، ولی یه جوری نپرس که به خودم شک کنم. ازم معذرت بخوام. باشه، من معذرت میخوام. گوش کن، نگران نباش، پیدا میشه. من دعا میکنم. تو برو دوش بگیر، من به نوری میگم غذا رو بکشه. باشه؟ باشه.